هی چطور رفقا، من آریان هستم و خیلی خیلی خوش اومدید به چنل من و به پارت سوم از بازی الن ویک 2. رفقا قبل از اینکه بخوایم بریم توی گیم، دوست دارم یک خلاصه کوتاه از پارت قبلیمون برای اون دسته از دوستانی که تازه از این پارت با چنل ما آشنا شدن و واکترو ما رو دارن دنبال میکنن بدم، تا این دوستانم در جریان اتفاقات پارت قبلی قرار بگیرن. اوکی آقا، توی پارت قبلی آخر چپتر 1 ما نایتینگل رو شکست دادیم. البته فکر کردیم که شکست دادیم ولی خب غیب شد یا ناپدید شد و توی چپتر 2 با یکم جستجو و به دست آوردن سرنخ فهمیدیم که نایتینگل تبدیل به یک مانستر شده، تبدیل به یک هیولا شده و برگشته به کالدرن لیک و ما فهمیدیم که باید برگردیم به کالدرن لیک و تا قبل از این که نایتینگل به افراد دیگه آسیب برسونه نایتینگل رو بکشیم و از بین ببریم. بعد از بین بردن یا کشتن نایتینگل، توی تخیل ساگا الن ویک رو میبینه، باشه صحبت و یک مکالمه کوتاهی میکنه و بعد از یک مکالمه کوتاه یهو میایم توی واقعیت و میبینیم که الن ویک بیهوش روی زمین افتاده با یک پیج توی دستش و وقتی که میریم سمت الن به هوش میاد و ساگا ازش میپرسه که مثلا تو کی هستی، اینجا چیکار میکنی؟ و الن هم میگه که من الن ویکم، من نویسندم و ساگا میپرسه که چجوری مثلا همچین چیزی امکانش هست، تو 13 سالی و مثلا غیبت زده بود و چی شد که مثلا یه سر از اینجا در آوردی و این داستانا. خود الن هم پشماش میریزه و همچنان فکر میکنه که توی دارک پلیس، ولی مثل که از دارک پلیس بالاخره خارج شده و خارج شد و اینکه آره خیلی اتفاقات خاصی توی پارت قبلی نیافتاد توی چپتر دومون، ولی همینقدر کوتاه هم دوست داشتم در جریان قرار بگیریم. اوکی آقا، یادتون نره که کانال یوتیوب من رو حتما سابسکرایب کنید، لایک و کامنت یادتون نره رفقا و اون زنگوله نوتیفیکیشن رو هم بزنید تا به محض اینکه ما ویدیو جدیدمون رو روی کانال آپلود کردیم شما اولین نفری باشی که متوجه میشی و میای ویدیو رو میبینید. دمتون گرم. برو بریم تو گیم چکس، برو بریم. اوکی خب کجا رفتی؟ این همونیه که فکر میکنم؟ کیسی به الن ویک سلام کن. میگه اون تا ماشین همراهیتون میکنه. خب میخواد یکم اینجا رو بگرده ساگا. اوکی میبینم. خیلی خب چیکار باید بکنیم؟ او این آپشنال هستش. اوکی خب باید برگردیم سمت ماشین و بریم به برایت فالز. اوکی خب بذار بریم ببینیم توی کیس بورد چه خبره. خب چیزی نداریم. چه اینجاست؟ نایتینگل برای 13 سال غیب ایستاده بود و به یک هیولا تبدیل شد. میگه که بعد اینکه نایتینگل رو کشتم با حالا الن ویک حالا آشنا شد که الن ویک هم 13 سال به قول معروف گم و گور شده بود، ناپدید شده بود و چه ارتباطی بین اینا هستش. خب من بعد نایتینگل رو میکشتم، مجبور بودم، اون یه هیولا شده بود. که یه ما الن ویک رو پیدا کردیم، نویسنده‌ای که 13 سال گم و گور شده بود. اوکی خب اینم که هیچی حل. خب آقا این کاری که میگه انجام بدیم، چون
آپشنال هست و من نمیخوام تایم ویدیومون خیلی طولانی بشه، چون همینجوش هر چپترش فکر کنم 1 ساعت و ربع باشه. زنان نمیخوام طولانی تر از این بشه ویدیومون، چون آپشنال هست. ما فقط اون تارگت اصلیمون داستان بازیه و اینجا رو به قول معروف اسکیپ میکنه و میریم سمت ماشین. و خب من فقط اینجا رو یه نگاهی بندازم ببینم چیزی نیست. خب اوکی. بچه ها نظراتتون رو راجع بازی حتما برام زیر این ویدیو بنویسید، ببینم که نظر شما راجع به گیم چیه. من که خیلی حال کردم واقعیت با بازی، تا اینجا حداقل اینجوری بوده. خب اینجا چی داریم؟ استش دیگه. خب چی؟ The cult doesn't see their victims as people. میگه یاد باشه اونا مثل ما هن ولی نیستن. اما نیستن، مثل حیوانن. اوکی. میگه کار ما اینه که اونا رو شکار کنیم و بگیرمشون. خب حالا اوزامونم خدا رو شکر اوکیه. اوکی رسیدیم به ماشینمون، برو بریم. خب آقای ویک، ما شما رو برمیگردونیم به دفترمون توی برایت فالز. یه نفسی تازه کن و بعدش با هم صحبت میکنیم. ای مامان، قبل از اینکه چیزی بگی من خوبم، قاطی نکن. ها؟ یه کسی به من تکسی نده، چه خبره؟ دنیا به آخرش نرسیده. نگران نباش اصلا. پشمام، یا خدا، تو همون پاش لیس خورده بچه، افتاده داشته غرق می شده. اون خوبه. تو چطوری؟ انگار یکم استرس داری. همه چی اوکیه، فقط این پرونده یکم عجیبه. من زندگیم توی بورد گیم بوده. یه از لوگان میخوای خدافزی کنی؟ یه سعی رفت نفهمیدم چی. اوکی عجیب شد. چقدر قیافه این سملیک خوبه خدا وکیلی، پشمام بریزه. خیلی خوب در آوردن قیافشو. موشن کپچر بازی عالی، پرفکت بوده خودش. Is there anyone you'd like us to reach out to, Mr. Wake? You've been gone a long time. No. یه برای یه مدت خیلی طولانی به چخ رفته بودی. Okay, let's talk about something else. بیا راجع به چیز دیگه صحبت کنیم. رابرت نایتینگل میشناسیش؟ میگه شما دوتا با هم بود سال 2010. میگه آخرین باری که دیدمش 13 سال پیش بود.
Tell us about the pages. میگه راجع به برگه ها اون پیجا بهمون بگو. Return. Is this the name of the story on these pages? The writer's name has been scratched out pretty violently, but your name can still be made out underneath. Scratched out. Yeah. Scratch. بچه اینا پاز میشه. آره اسکرچ خودش رو به شکل الن ویک در آورده. چجوری بگم آخه اگه بخوام بگم اسپویل میشه الن ویک یک برای کسایی که بازی نکردن، ولی توماس زین که حالا بعدا خودتون میفهمید کی بوده اسکرچ رو خلق کرد تا وقتی که الن ویک نیست و توی دارک پلیسه تو دنیای حقیقی خودش رو جای الن ویک یه جورایی جا بزنه و تمام چیزایی که توی دنیای واقعی برای الن ویک هست، حتی آلیس که اونم حالا باز میفهمید، همه چی الن ویک رو یه جورایی ازش بگیره و شخصیت پلید الن ویک، یعنی یه جورایی یه شخصیت فیک و پلید از الن ویکه. یادتون باشه. I'm trying to remember it. من سعی میکنم یادم بیاد. Crazy jumble like a nightmare. یه کابوسه. It doesn't make sense. جور در نمیاد. منطقی نیست. I remember. یادم اومد. الن ویک شدیم جان. الهی بمیرم برات. به به. مرسی ممنون. خوش اومدید. امشب براتون یه شو خیلی خفن داریم. الن ویک اینجاست. یکی از نویسنده‌های مورد علاقه‌ام مهمون برنامه امشبمونه. لیت نایت. پشمام. یه خوش آمدگوی گرم آقای الن ویک. پشمام بریزه. چقدر خوبه سم لیکو. خود الن ویکو سم لیک الن ویک چقدر هموزنن با هم. خیلی خوب. پشمام. خوش آمدگوی گرم به الن ویک. خوشحالم میبینمت. خوش اومدی. بیا بشین. خوشحالم که میبینمت. بعد یه زمان خیلی هیجان انگیز برات باشه. خوبی رفیق من؟ دوست من خوبی؟ دقیقا همون حسیه که دارم. You left us on quite the cliffhanger. We've all been dying to know what "it's not a lake, it's an ocean" really means. You and me both. Well, our ride is over. Your new book. تو جدیدت. Initiation. What? That's exactly what every reader will be asking. This book is mind-bending. It's so cerebral. I mean, how would you describe it?
An auto-fictional thought experiment? A horror story? A postmodern detective story? Wait, اشما this isn't right. درست I نیست. haven't written anything. میگه من اینو ننوشتم. Okay, you got me. Good prank, very funny. پرنک خوبی بود. But خیلی I خندیدیم. I've not written this. I'd remember if I'd written a book, right? میگه یادم نمیاد اصلا همچین کتابی رو نوشته بوده باشم. او شاید شخصیت شیطانی تو نوشته. پشمام. Very meta indeed. You see, Initiation tells the story of a fictional writer named Alan Wake, who is trapped in a nightmare, desperately trying to find the manuscript of a novel he has forgotten he has written. The book is set in New York, but میگه که at all, این کتابه راجع به یک شخصیتی به اسم آلن ویکه که توی یک به قول معروف کابوس توی تله افتاده. he is tormented by his dark doppelganger and guided by visions of a fictional detective he has written. That's right. Alex Casey is in this book as well. پشمام الکس کیسی هم تو این کتابه هست. Just keep doing this the whole show. The joke's on me. But isn't that what you sign up for with autofiction? No, but seriously, I found the structure of the reality you build in the book fascinating. It reminded me of The Matrix. I mean, the writer is physically in his writer's room, trapped there. من یاد میتریکس میندازه. Out to this dark dream of New York through the story he is writing. Like astral projection. Did I get that right? Yeah, that's exactly right. آره دقیقا درسته. I should be taking notes here. This is great stuff. Notes to that other Alan Wake in that room writing this as we speak? Are we all in your story, Alan? میگه ما همه توی داستان تو هستیم الان. واجه این یارو خیلی بو میده ها. With your new book, Alan. I hope it's as successful as your حرکاتش بسیار یه جوری عجیب غریبه. آدمو حیرت آور میکنه. After this, I'm sure we'll all be eagerly awaiting the culmination of this hero's journey trilogy of yours. A book called Return, perhaps. پشماش ریخته الان. Yeah. Thank you for one of the strangest interviews of my entire career, Alan. Always talk of meta-narratives. Kept expecting to disappear once this scene ends. اصلا چیه؟ What the fuck؟ پشمام بریزه. I'm losing it. Something's not right here. I needed to get. من گم شدم. احساس میکنم یه چیزی اینجا درست نیست. What the hell was that interview? Some kind of joke? Initiation? I never wrote a book called Initiation. میگه این اینترویو این مصاحبه چی بود؟ یه جوک This بود؟ felt like a bad dream. مثل یک رویای بد میمونه. اوف خدای منو بکش. عجب جیمیه این گیم. به خب اینجا چیزی نیست. اوکی خیلی خب بریم به این سمت. فلش لایت هم نداریم. عالی شد. گان هم نداریم. عالی تر از عالی. خب اوکی. Old gods of Asgard. That name sounded familiar. I was a mess. I'd never heard of this talk show or Mr. Door before. None of it felt right. Was I losing my mind? دکتر کاسپر دارلینگ این چیز بود توی بازی کنترل بود. پشمام این شخصیت
پشمام. برادرای اندرسون، چپی و راستی. او کد میخواد. از پازل حالم به هم میخوره واقعیت. I think I've been locked in. Anybody? Fuck. Now I have to find the code myself. Great. سلام علیکم. پشمام دست راست بالایی فکر کنم وایس اکتر سم لیک، همین الکس کیسی و الن ویک 1 باشه و فکر کنم الن ویک 2 و 3 4 و 5. خب این آخریه رو این پایینیه رو نمیدونم کیه. آقا کد کجاست؟ مثلا 10 12 2 مثلا نمیشه که. ده 12 2 ایناست که بده. خدایا شکرت، بار الها شکر. There was something here. چی اینجاست؟ Broken transmission I couldn't quite make out. What was that? چی A بود؟ message? یه پیام؟ To say. اوه جالبی نمیاد از اینجا. حالا گفتم Something in the studio with me. میگه یه چی تو این استودیو با منه، باید خارج شم از اینجا. اوکی. بله. چخ رفتیم. اوه هولی مولی. Waking up from the nightmare, I felt like a drowning man gasping for air. This place felt familiar. A ghost of a memory surfaced, about riding here for countless days. این مکان آشنا میاد. پشمام. A plot board for mapping out a story. On the index cards, the nightmare that just happened to me. A summary of the story so far. But other notes. بکنم گفتش که این اتفاقاتیه که توی کابوسا واسه من افتاده. I couldn't remember what it all meant. The name Scratch filled me with dread. I could trust these words. باید به این کلمات چیز کنم، اعتماد کنم. خب پشمام.
Part 1 late night workplace trap not باید واسه فرار کردن واسه فرار بنویسی read me پلیس To write more. میگه باید بیشتر بنویسم. I didn't remember much. میگه خیلی یادم نمیاد. Thoughts and ideas could manifest as reality in this dark place. I'd use my writing to project myself out of this room, like a deep sea diver to go deeper and explore the depths of this prison for a way out. Okay. This room was my boat. Writing was my lifeline. میگه I'd start again at the talk show. اوکی. پشمام. Thank you. Oh, you're too kind. Welcome back. We have a great show for you here tonight. A real treat for all you Alex Casey fans out there. Alex Casey himself is here tonight. That's right. او این سری الکس کیسی هم هست. Thanks to the famous detective in the film series. And of course we have Alan Wake here. Best-selling writer, books. خب باید یه راهی واسه خارج شدن از تاکشو پیدا کن. اوکی. Welcome back to the show. So, Alan, as the creator of the character, how do you feel about this? Sorry, what? I know it can be an awkward question with the man sitting right next to you, but I mean, how do you feel about him in the role of Casey? قیافه چیز چه خوب سملک. پشمام قیافش شد شبیه مکس من یک. البته مکس من یک لبخند خیلی زیبایی داشت روی صورت مکس. That means so much to me. I'm a huge fan of your books. میگه من یکی از فنای خفن کتابای تو هم. یکی از فنای خفن کتابای تو هم. What's your reservations about the adaptations? It's not that. They're their own thing. They've gone with choices that are different from mine. I feel protective about my stories and these adaptations. میگه من احساس میکنم باید از داستانم محافظت کنم. Guess I just wish I could have been more involved in making them. Well, in that case, you won't have seen this either. We have a clip from the new film Murder Case Casey. Should we roll it, or do you want to say something first, Sam? Nah, just roll it. نه. This city was an old scar that refused to heal. The rain made it fester. It needed the sun, but there was only the night. I was tired. Insomnia covered me like a plastic film. I was watching the world through a rain-slick window, my own reflection haunting the view. I was trying to track down a missing writer. My only clue was a table lamp, shaped like an angel. The only thing to shed light on this sordid mystery. چقدر قیافش خفنه این باشه. That's great. Murder Case Casey. Great job. مثلا میمیک صورتش خداست. Very meta. I'm looking forward to seeing more. نگاه کن. Wait, stop. What was that about a writer? About a lamp? راجب نویسنده چی؟ راجب لامپ چی؟ دوباره برگشتیم. اوکی. خب بکنم همون مسیر رو باید بریم اگر اشتباه نکنم. البته چیز جدید اینجا نیست. نه
ها 6 5 565. خب احتمالا دوباره این دره کد میخواد. این سری 565 کدش. خب اینم که همونه. اوکی بسیار عالی، شیک و مجلسی. 565 بود دیگه، درسته؟ خب نه با کدو بزن. 565 برو، درسته. خب سری قبل اینجا نرفتیم، بذار ببینم. خب این دره قفله، هیچی. کنکله. خب اینجا بود. اوکی. به به. سلام. احساس خوبی ندارم واقعیت، بین خودمون بمونه. بسم الله. هیچی هم نه. ای این یارو نظافتچی است توی بازی کنترل. چقدر خفن این کرکترها رو آورده. دنبال راه خروجم. البته تام؟ What the fuck؟ میگه یه چیزی برای توی بیسمنت دارم. خب این سوال کنیم که ببخشید ما قبلا همدیگه رو دیدیم؟ میگه تو هم توی تله دارک پلیس افتادی؟ چرا با ما میگه تام؟ باشه واسه اون النه. الن ویک، نویسنده معروف و محبوب دلها. بیسمنت چیه؟ آها میگه من با یعنی مرد با طولش، حالا طول یادم رفته واقعیت، میتونه راه خروج رو بسازه. خب همه شما گرم. آها میدونی چجوری باید فرار کنم؟ این از دارک پلیس چجوری باید فرار کنم؟ He who mouths about his troubles is the prisoner of his troubles. It's not easy to get out. But don't you worry, Tom. The home is still there where the heart is. I often think about it when I'm up the... گفت خارج شدن ازش راحت نیست ولی چی؟ خونه همون جاییه که تو قلبته؟ یا قلبت هست؟ Water is the memory of the world. Water finds its way. The janitor was a bit out there. خیلی خوب. I had to trust the basement would get me out of here. میگه باید به بیسمنت برای اینکه از اینجا خارج بشم اعتماد کنم. خیلی خوب. ها چشم. برو دارم ببندیم که مزاحمشون نشه کسی. خب به به
اوکی بذارینم پشمام. ساگا مایند پلیس داره. این الین چی داره؟ این چیه؟ رایترز روم، اتاق نویسنده. برو بریم. چه خفن. خب من فقط یه لحظه ببینم چیکار باید انجام بدیم. اینکه هیچی خیلی خوب بریم بیسمنت. بیسمنت اینجاست. هم کلیدش. اوکی اینجا هم که چیزی نیست. اوکی آلن ویک. چقدر وایب بازی رو دوست دارم خودش. تلفن داره زنگ میخوره. یه تلفن میاد. An old lamp in a shoebox. Was this what the janitor had left for me? The lamp felt significant. A tool for bringing light to the darkness. طول میشد ابزار. الان یادم I اومد. felt a magnetic pull between the lamp and the light overhead. با این میتونیم چیز کنیم. راهمون رو مثل اینکه یه جورایی بسازیم. سوی نه؟ Whoa! When the light jumped into my lab, the whole room changed. میگه که وقتی که این نوره بیاد توی همیارو چیزه عوض میشه انگار مثلا همه چی اون مکانی که هستیم توش. حتی این گفت اتاق ولی حالا I felt another surge from the lamp. I could use it again. The glow پشمام. shifting the light in the room. The light carved out something new. چه ایده خفن و باحالی. خیلی تاثیرگذار بود واقعا این دره. بس میکنم واقعا تاثیرگذاره. بسا ببینم رید بهمون. خیلی خوب. The dark place wants to drown me. I'm losing myself. دارک پلیس داشت منو غرق میکرد. The clicker, the light switch. I lost it, but I have اونش the lamp کردم. now. The lamp the switch was cut from. This place is a nightmare.
اینجا این مکان یه کابوسه. The danger and the horror real. It feeds off my mind, twisting whatever it takes into psychotic reality. I'm trapped here. اینجا تو تله افتادم. من می نویسم واسه یه فرار کردن. فراموش کن چند بار. پشمام. تموم شد این چپترم. آقا پشمام، خداییش پشمام. بچه ها دمتون گرم، خیلی خیلی ممنونم ازتون، لطف کردید از اینکه وقتتون رو گذاشتید و پارت سوم رو هم با من همراهی کردید و همراه من بودید. دمتون گرم. پارت 4 رو میبینمتون. بازی خیلی خفن شده. دمتون گرم، مواظب خودتون باشید. تا پارت 4 فعلا چند